سلام، من سارا هستم. به کانال ارباب حلقه سارامون خیلی خوش اومدید. قراره تو این کانال درباره ارباب حلقه ها کلی حرف بزنیم. پس بزن بریم. دنیای ارباب حلقه ها یه دنیای پر رمز و راز اثر تالکین. یکی از محبوب ترین رمان های فانتزی دنیا ارباب حلقه هاست. تو این قسمت یعنی اولین قسمت ویدیو ارباب حلقه مون میخوام یه مرور کلی روی سگانه ارباب حلقه ها بندازیم. پس هیچ جا نرید که قرار ویدیو امروز کلی خفن باشه. خب همه میدونیم نویسنده مجموعه ارباب حلقه ها تالکینه. یه داستان فانتزی و ماجراجویی با کلی شخصیت های مرموز و نژادهای مختلف که توی یه دنیای خیالی اتفاق میافتن. برای ویدیو اول یه بار داستان ارباب حلقه ها رو میخوایم با هم دیگه مرور کنیم. داستان کتاب در مورد یه ضد قهرمانه، یعنی ارباب تاریکی سارون، که توی یه دوره‌ای یه حلقه میسازه که به حلقه یگانه معروفه، برای اینکه روی تمام سرزمین میانه حکومت کنه. البته سارون چند تا حلقه دیگه هم میسازه که به نژادهای مختلف دیگه هدیه میده که اونا رو هم تحت کنترل خودش در بیاره. ارباب حلقه ها 3 جلد داره که به عنوان یاران حلقه، 2 برج و بازگشت پادشاه به چاپ رسیده. این داستان تو سرزمین خیالی به اسم سرزمین میانه که تو زبان الفی به اسم آردا شناخته میشه اتفاق میفته. از شخصیت های معروف داستان میشه به آراگورن و سارون اشاره کرد. آراگورن بعد از نابود شدن سارون به عنوان پادشاه السار تاجگذاری میشه و صلح رو به سرزمین میانه میاره. سارون هم یه شخصیت فوق‌العاده خفن و ضد قهرمانه که ارباب حلقه یگانه است. البته سارون یکی از خدمتگزارای ارباب تاریکی قبلی یعنی مورگوت یا ملکور بوده که از شخصیت‌های مهم دیگه کتاب تالکین یعنی سیلماریلیونه. خب حالا که یه توضیح خیلی کوتاه دادم، وقتشه بریم ببینیم داستان ارباب حلقه توی هر قسمت از کتاب چه اتفاقی میفته. اولین کتاب ارباب حلقه ها معروف به یاران حلقه که تو عصر دوم سرزمین میانه همه چیز با ساختن حلقه ها شروع میشه. 3 حلقه به الف ها، 7 حلقه به دورف ها و 9 حلقه به انسان ها داده میشه. ولی ارباب تاریکی سارون حلقه یگانه رو تو کوه نابودی میسازه و بیشتر قدرتش رو تو حلقه میریزه تا روی حلقه های دیگه تسلط داشته باشه و سرزمین میانه رو فتح کنه. سرزمین های آزاد پشت سر هم به خاطر قدرت حلقه سقوط میکنن تا اینکه انسان‌ها و الفا با هم متحد میشن و با نیروهای سارون تو موردور وارد جنگ میشن. ایسیلدور از گاندور انگشت سارون رو قطع میکنه و حلقه از دستش میفته و در نتیجه سارون شکست میخوره و بدنش رو از دست میده و به شکل روح در میاد. با اولین شکست سارون، سومین عصر سرزمین میانه آغاز میشه.
قدرت حلقه ایسیلدور رو فاسد میکنه و اون به جای اینکه حلقه رو نابود کنه برای خودش نگه میداره و وقتی که توسط اورک‌ها کشته میشه حلقه به رودخونه میفته و به مدت 2500 سال گم میشه و هیچکس از حلقه اطلاعی نداشت تا اینکه اتفاقی حلقه صاحب جدیدی به اسم گالوم برای خودش پیدا میکنه. اما حلقه به اونم وفادار نمیمونه و گالوم رو ترک میکنه. ولی اتفاقی میفته که کسی انتظارشو نداره. حلقه توسط هابیتی به اسم بیلبو بگینز پیدا میشه که از تاریخچه حلقه بیخبر بود. 60 سال بعد بیلبو بگینز تولد 111 سالگی شد توی شایر جشن میگیره و دوست قدیمیش گاندالف خاکستری به اون ملحق میشه. بیلبو برای آخرین ماجراجوییش قصد داره شایر رو ترک کنه و میراث خودش رو از جمله حلقه رو به اصرار گاندالف برای برادرزادش فرودو به ارث میذاره. گاندالف هم میره در مورد حلقه تحقیق میکنه و ماهیت واقعی اونو کشف میکنه و متوجه میشه که گالوم توسط اورک‌های سارون دستگیر شده و شکنجه میشه و تو طول بازجویی اون فقط 2 کلمه رو فاش کرده: شایر و بیلبو بگینز. گاندالف برمیگرده و به فرودو هشدار میده که باید با حلقه شایر رو ترک کنه و توی مسافرخونه با هم قرار میذارن. تو این بین سم وایز گمجی دوست فرودو مخفیانه صحبت‌های اونا رو میشنوه و گاندالف متوجه میشه و سم رو وادار میکنه که فرودو رو همراهی کنه. گاندالف هم به سمت آیزنگارد میره تا با سارومان جادوگر ملاقات کنه، اما متوجه خیانت و اتحادش با ساورون میشه و اینو میفهمه که ساورون 9 خدمتکار نازگلاشو برای پیدا کردن فرودو فرستاده و از اون سمت گاندالف قصد نجات فرودو رو داره ولی سارومان اونو گرفتار میکنه. مری و پیپین 2 هابیت دیگه به طور اتفاقی به فرودو و سم میپیوندن و قبل از رسیدن به مسافرخونه توی چند مرحله از دست نازگلا فرار میکنن. با وجود اینکه گاندالف اسیر میشه و به قرارش نمیرسه، یه تکاور به اسم آراگون به هابیتا قول میده که اونا رو تا ریوندل همراهی کنه. البته اونا تحت تعقیب نازگلا قرار میگیرن و رهبر اونا پادشاه جادوگر فرودو رو با یه خنجر مرگل زخمی میکنه. در حالی که فرودو در حال جون دادنه، آرول که یه الف و معشوقه آراگونه مکان اونا رو پیدا میکنه و قصد داره فرودو رو به ریوندل ببره تا نجاتش بده. فرودو رو به ریوندل میبره و تو اونجا الف ها تقریبا درمانش میکنن. فرودو با گاندالف ملاقات میکنه و مشخص میشه که اون با یه عقاب از آیزنگارد فرار کرده. پدر آرون لورد الرون با فهمیدن خیانت سارومان از گاندالف و فهمیدن اینکه اونا با تهدیدهای سارون و سارومان روبروان تصمیم میگیره که حلقه رو تو ریوندل نگه نداره. اون شورای از الفا، انسانا و دورفا تشکیل میده که فرودو و گاندالف هم تو اون هستن و تصمیم میگیرن که حلقه باید توی آتیش تو کوه نابودی نابود بشه. فرودو داوطلب میشه تا حلقه را همراه گاندالف، سم، مری، پیپین، لگولاس، گیملی و برومیر از گاندالف و آراگون به موردور ببره که یاران حلقه نامیده میشن. همچنین مشخص میشه که آراگون در واقع از نوادگان و وارث ایسیلدور و پادشاه برحق گاندوره. یاران حلقه به شکاف روحان میرن، اما متوجه میشن که اونجا توسط جاسوسای سارومان تحت نظره. به جاش به سمت گذرگاه کوهستانی کارادراس راه میافتن، اما سارومان طوفانی رو فرا میخونه که اونا رو مجبور میکنه از طریق معادن موریا سفر کنن، جایی که یه جونور آبی شاخدار ورودی و مسدود کرده و اونا چاره جز خروج از سمت دیگه معدن ندارن. پس از کشف اجساد دورهای موریا، یاران حلقه توسط اورک ها و یه ترور غار مورد حمله قرار میگیره. اونا از پسشون برمیان ولی با بالروگ ساکن تو معدن مواجه میشن. زمانی که بقیه در حال فرارن، گاندالف بالروگ رو توی دام میندازه و اونا رو توی یه شکاف بزرگی میندازه، ولی بالروگ گاندالف رو با خودش تو تاریکی میکشونه. یاران حلقه که به خاطر از دست دادن گاندالف ناراحتن به جایی میرسن که توسط ملکه الف گالادریل اداره میشه.
گالادریل به طور خصوصی به فرودو اطلاع میده که اون باید خودش تنهایی این مأموریت رو انجام بده و اینکه یکی از یاران حلقه سعی میکنه حلقه رو ازش بگیره. و در آخر زمانی که فرودو تنها میشه با برومیر روبرو میشه. همونطور که بانو گالادریل هشدار داده بود سعی میکنه حلقه رو ازش بگیره. بعدش اورکا به یاران حلقه حمله میکنن و تلاش میکنن تا هابیتا رو بدزدن. برومیر از جادوی حلقه آزاد میشه و از مری و پیپین محافظت میکنه، اما رهبر اورکا برومیر رو شدیداً زخمی میکنه و مری و پیپین رو به این خیال که حامل حلقه هستن میدوزه. آراگون از راه میرسه و رهبر اورکا رو میکشه. از اون طرف هم فرودو از ترس اینکه حلقه دوستاشو فاسد کنه تصمیم میگیره تنهایی به موردور سفر کنه، اما به سم اجازه میده تا همراهش بره، چون که سم به گاندور قول داده بود تا از فرودو محافظت کنه. آراگورن و لگولاس و گیملی برای نجات مری و پیپین که توسط اورکا دزدیده شده بودن راه میافتن تا اونا رو نجات بدن. فرودو و سم هم به سفر خودشون به سمت موردور ادامه میدن. معلومه که منتظرید بقیه‌شو بگم. حتی اگه بارها فیلمشو دیده باشیم و کتابشو خونده باشیم بازم آدم دلش میخواد بدون بقیه‌اش چی میشه. نمیدونم تالکین چه چیزی رو خلق کرده، ولی هرچی که هست باید بگم شاهکاره. بزن بریم. اسم این قسمت دو برجه. 3 روز از داستان یاران حلقه گذشته. فرودو همراه با سم سرگردونن تا اینکه با موجودی به نام گالوم برخورد میکنن که اونا رو از اول سفرشون تعقیب میکرده و گیرش میندازن و فرودو بعد از اعتماد بهش ازش میخواد که اونا رو تا دروازه سیاه موردور راهنمایی کنه. از یه سمت دیگه مری و پیپین با گروهی از اورکا گرفتار شدن و اورکا میخوان اونا رو با آیزنگارد پیش سارومان ببرن. آراگورن و لگولاس و گیملی هم دنبال اورکا تا مری و پیپینو نجات بدن. سارومان تو آیزنگارد قدرت خودش رو زیاد کرده و با اتحادی که با ساورون داره قصد داره تا سرزمین انسان‌ها رو نابود کنه و قدرت دو برج یعنی اورتانگ و باردور رو اونجا اعمال کنه. برای این کار اول میخواد سرزمین روحانو تحت تسلط در بیاره. پادشاه روحان تئودن ذهنش مسموم شده و دوست رو از دشمن تشخیص نمیده. فرودو و سم هم دنبال گالوم تو راه رفتن به موردور هستن که به بازلاق‌های مردگان میرسن که تو تسخیر ارواحه. تو همین بین فرودو داخل بازلاق میفته و در حالی که در حال تسخیر شدن ارواحه گالوم نجاتش میده و باعث میشه فرودو نظرش در موردش عوض بشه. فرودو در مورد گذشته گالوم باهاش حرف میزنه. اسم قدیمیش که اسمیگل بود و نژادش هم هابیت بوده رو هم بهش یادآوری میکنه و ارتباط صمیمیتری رو با هم پیدا میکنن، ولی نمیدونه که اینا همش بعداً بر علیهش حساب میشه. آراگون، لگولاس و گیملی دنبال هابیتان و وارد جنگل میشن. این جنگل زادگاه درختان سخنگو انته که از حضور اونا تو اونجا خوشحال نیستن. اونا ناگهان متوجه نزدیک شدن جادوگر سفید میشن که اولش فکر میکنن سارومان باشه، ولی ناباورانه با گاندالف سفید مواجه میشن. گاندالف هم برای اونا توضیح میده که پس از جنگش با بالروگ و نابود کردن اون خودش در حال از دست دادن قدرتش بوده و تاریکی وجودش رو فرا گرفته بود، ولی مورد لطف والارها قرار میگیره و به گاندالف سفید با قدرتی بیشتر از گاندالف خاکستری تبدیل شده. اونا تصمیم میگیرن به ملاقات تئودن برن. از طرف دیگه مری و پیپین به دستور گاندالف تو جنگل فانگورن تحت حفاظت یکی از درخت‌ها که یکی از انت‌هاست هستن. از اینجاش دیگه حسابی ماجراجویی میشه. فرودو، سم و گالوم به دروازه‌های موردور میرسن که تحت حفاظت شدید اورکاه. اونا بالای صخره نظاره‌گر میشن ولی توانایی وارد شدن و اونجا رو ندارن. گالوم به اونا پیشنهاد میده که از این دروازه وارد نشن و از یه راه دیگه که اون میشناسه وارد بشن.
گاندالف و یاراش هم به سرزمین روحان میرن تا تئودن رو ملاقات کنن. اون مشاوری به اسم گریمای مارزبون داره که دست پرورده سارومان رو باعث شده ذهن پادشاه رو مسموم کنه که گاندالف هم با نیرویی که به اون بخشیده شده روح سارومان رو از بدن پادشاه تئودن خارج میکنه، اونو درمان میکنه و سرزمین روحان رو به حالت قبل برمیگردونه. پادشاه بلافاصله قصد کشتن گریما رو داره، اما آراگون مانع این کار میشه و گریما پیش سارومان برمیگرده. اون فهمه که نیروهای سارومان در حال یورش به سرزمین‌های روحان هستن. گاندالف پیشنهاد میده که رو در رو با ارتش سارومان وارد نبرد بشن، اما تئودن قبول نمیکنه. گاندالف که از این تصمیم عصبانی شده برای پیدا کردن کمک اونجا رو ترک میکنه، ولی به آراگون میگه با یاراش همراه تئودن باشن. فرودو، سم و گالوم در حال رفتن به کوه نابودی هستن که اتفاقی به یاران فارامیر برخورد میکنن. فرودو سعی میکنه هویتش رو پنهان کنه و فارامیر که فکر میکنه اونا خادمان برج تاریکن دستگیرشون میکنه. مردان روحان هم در حال رفتن به کوههای سفید هستن که ناگهان گورهای سارومان به اونا حمله میکنن. سربازان میمونن تا با اونا بجنگن. تو این حین آراگون درون صخره‌ای سقوط میکنه. از اون طرف سارومان ارتش 10,000 نفری خودش رو برای حمله به روحان آماده میکنه. آراگون که به دره سقوط کرده کنار رودخونه به هوش میاد و فارامیر فرودو رو مجبور میکنه که هویتش رو فاش کنه و اونم جریان حلقه و یاراش رو تعریف میکنه. فرودو میفهمه که بارامیر برادر فارامیر بوده و از خبر کشته شدنش مطلع میشه. اونا قصد کشتن گالومو دارن، ولی فرودو درخواست میکنه که اونو زنده نگه دارن و در عوض دستگیرش کنن. اونا گالومو میگیرن و شکنجهش میدن که گالوم فکر میکنه فرودو باعث دستگیریش شده و از اون کینه به دل میگیره. فارامیر قصد داره که حلقه رو پیش پدرش ببره تا محبوبیت از دست رفته‌ش رو پس بگیره. این هم از اون ور جلسه میگیرن تا برای مشارکت انتها تو جنگ با سارومان با اونا مشورت کنه، ولی این جلسه انقدر طولانی میشه که حسابی مری و پیپینو کلافه میکنه. در نهایت اونا به این نتیجه میرسن که این جنگ هیچ ارتباطی به اونا نداره و این تصمیم باعث عصبانیت هابیتا میشه. آراگون به قلعه هرن میرسه و با خوشحالی و استقبال خوب یاراش روبرو میشه و پادشاه رو آگاه میکنه که 10,000 ارک به سمت قلعه دارن میان. روحان خودش رو برای رویارویی با ارتش سارومان هم آماده میکنه. در این بین تعدادی از کمانداران اف به رهبری هالدیر از طرف الروند برای کمک به قلعه میرسن که باعث دلگرمی همه میشه و جنگ آغاز میشه و اورک‌ها پشت دیوارهای قلعه تو تکاپوان و سعی دارن دیوار جلویی قلعه رو از بین ببرن. پیپین و مری که از تصمیم انتان ناراحت هستن سوار بر ریشه درختی به فکر بازگشت به خونن، اما پیپین ریشه درختی رو مجاب میکنه که اونا رو از سمت جنوب ببره، جایی که نزدیک به آیزنگارده. ریشه درختی قبول میکنه و اونا رو به سمت جنوب میبره که ناگهان با تعداد زیادی از درختان قطع شده توسط نیروهای سارومان مواجه میشه. اون با فریاد بلندی باقی انتها رو احضار میکنه تا با جنگ با سارومان برن. از اون طرف تو جنگ حساس قلعه هرن در حال سقوطه. پادشاه تئودن و یاراش قصد دارن از آخرین نیروی خودشون استفاده کنن تا از قلعه محافظت کنن. اونا با اسب‌هاشون از قلعه خارج میشن و قصد دارن تا آخرین نفس بجنگن، اما تعداد اورک‌ها انقدر زیاده که امیدی نیست. تو این ناامیدی‌ها ناگهان گاندالف به همراه هزاران سوار نظام بر فراز قله کوه نمایان میشن و همزمان با طلوع آفتاب به نیروهای اورک‌ها حمله میکنن، اونا رو از بین میبرن. پیپین و مری هم همراه انتا به آیزنگارد حمله میکنن و اونجا رو به تصرف خودشون در میارن و سارومان و گریما رو تو برج اورتان گیر میندازن. فارامیر فرودو، سم و گالوم رو آزاد میکنه و گالوم رو مجبور به اطاعت از فرودو میکنه و تهدید میکنه که بلایی سرشون نیاره. گالوم ظاهرا اطاعت میکنه اما فکر دیگه‌ای تو سرش داره.
این هم قسمت دوم. حالا شما وقتی قسمت دوم رو ببینید انقدر حماسی مبارزه میکنن که نمیفهمید فیلم اصلا کی تموم میشه. داستان قسمت سوم با یه فلشبک از اسمینگر شروع میشه. وقتی که حلقه توسط پسرعموش تو کف رودخونه پیدا میشه و اون که مجذوب حلقه شده برای به دست آوردنش پسرعموی خودشو میکشه. حلقه ذهن و روحشو فاسد میکنه و بهش عمری طولانی میده، ولی جسم اون به طور ناخوشایندی تغییر حالت پیدا میکنه و اون به گالوم تبدیل میشه. البته قرار فیلم گالوم هم ساخته بشه که توی یه ویدیو دیگه در مورد گالوم هم میخوام صحبت کنم و اونجا فیلمشو هم معرفی میکنم. فرودو و سم هم با هدایت گالوم به سمت کوه نابودی میرن و این در حالیه که حلقه به گردن فرودو آویزونه و سنگینی حلقه که باری سنگ روی دوشش گذاشته رو احساس میکنه. اینها از برج آیزنگارد محافظت میکنن که گاندالف و همراهاش به اونجا میرسن. در حالی که سارومان و گریما تو برج گیر افتادن، بعد از یه مشاجره سارومان از دست گریما خشمگین میشه و گریما با زدن خنجری به پشتش اونو پایین برج پرت میکنه و اون به طرز فجیعی کشته میشه و گریما هم توسط لگولاس کشته میشه. تو این حین پیپین گوی جادویی رو پیدا میکنه که گاندالف بلافاصله گوی رو ازش میگیره. پیپین از سر کنجکاوی تو دستاش گوی رو میگیره و باعث میشه که با ساورون ارتباط برقرار کنه، ولی بعد از اون از حال میره. گاندالف از صحبت‌های پیپین میفهمه که دشمن قصد داره به پایتخت گاندور حمله کنه. اون با پیپین به اونجا میره تا به دنتور مباشر فاسد گاندور هشدار بده، اما دنتور به حرفای اون اهمیتی نمیده و گاندور از اون قطع امید میکنه و به پیپین دستور میده که مخفیانه آتیش درخواست کمک رو روشن کنه و این درخواست به روحان میرسه. فرودو و سم به سفر خودشون به سمت موردور ادامه میدن، غافل از اینکه گالوم قصد داره به اونا خیانت کنه و حلقه رو برای خودش بگیره. گالوم ذهن فرودو رو نسبت به سم برای خوردن مواد غذایی و آرزوی به دست آوردن حلقه خراب میکنه و فرودو فریب میکنه و به سم دستور میده که به خونه برگرده. در حالی که پادشاه تئودن ارتش خودش رو جمع میکنه و لرد الرون به اونجا میره تا با آراگون صحبت کنه. الرون به آراگون شمشیر آندوریل که بازسازی شده رو میده و از اون میخواد که تاج و تخت گاندور رو که وارث اونه نجات بده و تو این راه از ارتش مردگان کمک بگیره. ناخواسته لگولاس و گیملی آراگون رو همراهی میکنن که اونا به سمت کوه مردگانی میرن که توسط ارواحی خائن و نفرین شده محافظت میشه. آراگون به اونا پیشنهاد میده که همراه اونا بجنگن و شرافتشون رو پس بگیرن. از اون طرف گالوم فرودو رو فریب میده تا تنهایی وارد لونه عنکبوت غول‌پیکر بشه. فرودو به سختی فرار میکنه و با گالوم روبرو میشه که پس از درگیری به یه دره پرت میشه. عنکبوت فرودو رو پیدا میکنه و نیشش رو تو بدن اون فرو میکنه و اونو فلج میکنه و میبنده. از اون طرف سم دنبال فرودو میاد که با عنکبوت میجنگه و اونو زخمی میکنه و عنکبوت هم فرار میکنه. سم فکر میکنه که فرودو مرده و حلقه رو میگیره تا خودش کارو به پایان برسونه، اما وقتی اورکا فرودو رو به اسارت میگیرن سم متوجه اشتباه خودش میشه که فرودو هنوز زنده است و موفق میشه فرودو رو تو موردور نجات بده و اونا به سمت کوه موردور راه خودشونو ادامه میدن. جنگ گاندور با اورکا آغاز میشه و دنتور پسر کوچیکترش فارامیر رو برای پس گرفتن رودخونه به سمت اورکا میفرسته. فارامیر به شدت مجروح برمیگرده و به خیال کشته شدن اون دنتور دیوونه میشه. گاندالف سربازای قلعه رو فرماندهی میکنه، اما ارتش عظیم اورکا به شهر نفوذ میکنن و دنتور تلاش میکنه تا خودش و فارامیر رو تو آتیش بسوزونه، ولی پیپین به گاندالف هشدار میده که فارامیر زنده است. اونا فارامیر رو نجات میدن، ولی دنتور به آتیش کشیده میشه و خودشو به پایین برج پرت میکنه و میمیره. پادشاه تئودن همراه یاراش از راه میرسن و ارتش خودشون علیه اورکا رهبری میکنن. علیرغم موفقیت اولیه‌شون تو نبرد، اونا توسط سواران سیاه شکست میکنن و
پادشاه جادوگر آگمار تئودن رو مجروح میکنه. با این حال ایوین که خودش رو مخفیانه به ارتش رسونده، قبل از اینکه آگمار تئودن رو بکشه با کمک مری پادشاه جادوگر رو میکشه، اما تئودن از شدت زخمی شدن میمیره. آراگون با ارتش مرداش از راه میرسه و با نیروهای ساورون غلبه میکنه. پس از پیروزی اون به عهد خودش وفا میکنه و مردگان رو از نفرین رها میکنه. آراگون تصمیم میگیره به موردور لشکرکشی کنه تا حواس ساورون از سفر فرودو و سم به کوه نابودی منحرف کنه. اونا پشت دروازه سیاه لشکرکشی میکنن و تمام نیروهای باقی مونده ساورون برای مقابله با آراگون به صف میشن. تو این مدت هابیت ها اجازه پیدا میکنن به طرف کوه نابودی برن. گالوم که از سقوط جون سالم به در برده بود به اونا حمله میکنه، ولی سم اونو مجروح میکنه و فرودو فرصت پیدا میکنه وارد کوه بشه، اما اون تسلیم قدرت حلقه میشه و حاضر نیست اونو تو آتیش بندازه و اونو داخل انگشت خودش میذاره. گالوم هم از پشت سنگی تو سر سم میزنه و اونو بیهوش میکنه و انگشت فرودو رو گاز میگیره و حلقه رو ازش میگیره که باعث درگیری بین اونا میشه و هر دو از صخره به پایین پرت میشن، ولی فرودو به صخره میچسبه و سم اونو بالا میکشه، در حالی که گالوم با حلقه به داخل گدازه میفته و اونو حلقه از بین میرن و یک بار برای همیشه ساورون شکست میخوره. برج موردور فرو میریزه و ارتش اورکان نابود میشن. فرودو و سم به سختی از فوران کوه آتیش فرار میکنن و توسط گاندور با کمک عقاب‌ها نجات پیدا میکنن. یاران باقی مونده با خوشحالی دوباره تو پایتخت گاندور دور هم جمع میشن و آراگون به عنوان پادشاه گاندور تاجگذاری میکنه و با آرون ازدواج میکنه. هابیت هم به خونهشون تو شایر برمیگردن. 4 سال بعد فرودو که هنوز درد زخم ناشی از پادشاه جادوگر رنج میبره به همراه عموش بیلبو، گاندولف و الفا سرزمین میانه رو به مقصد سرزمین والارها ترک میکنن. اون کتابش رو به سم میده که ماجرای اونا رو پایان بده. خب اینم از معرفی ارباب حلقه ها برای کسایی که میخوان تازه شروع کنن که ارباب حلقه ها رو ببینن و کتاباش رو بخونن. هر چقدر از خفن بودن این اثر بگم کم گفتم. حتما منتظر باشید که قراره توی این کانال کلی بهتره کنیم و کلی هیجان در مورد ارباب حلقه ها با هم تجربه کنیم. لطفا اگر خوشتون اومد منو با سابسکرایب کردن و زدن زنگوله حمایت کنید و به خانواده ارباب حلقه ایمون بپیوندید که کلی ویدیو خفن دیگه در مورد ارباب حلقه ها تو راهه. دوستتون دارم. خدافظ.